درود بر شما. با 180 ثانیه چهارشنبه 13 اسفند ماه ما رو همراهی کنید. پیشنویس قطعنامه‌ای که روز چهارشنبه از سوی کشورهای اروپایی درباره جمهوری اسلامی مطرح شد بر ضرورت شفاف عمل کردن این حکومت در تعامل با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی تاکید دارد. این پیشنویس با اشاره به اینکه نمیتوان با قاطعیت گفت که برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی صلح‌آمیز است، از این رژیم خواست از گام‌های برداشته برای نقض توافق برجام عقب‌نشینی کند. در پی اصابت چند موشک به پایگاه هوایی نیروهای آمریکایی در عین الاسد عراق، خبرگزاری فرانسه امروز چهارشنبه خبر داد این موشک‌ها از مدل آرش و ساخت ایران بوده که به مرگ یک نفر منجر شده است. حدود 13 راکت از مکانی در 8 کیلومتری پایگاه عین الاسد به سوی این پایگاه شلیک شده است. دادگاه بین المللی مردمی آبان در لاهه اعلام کرده در نامه‌ای به سفیر جمهوری اسلامی ایران در لاهه هلند، ضمن احضار ده‌ها تن از مقامات جمهوری اسلامی، خواستار ارائه مدارک از سوی این کشور درباره وقایع آبان 98 شده است. همزمان با سالگرد این اعتراضات، سه سازمان با هم علیه اعدام، عدالت برای ایران و حقوق بشر ایران به همراه قضاتی از کشورهای آفریقای جنوبی، آمریکا، اندونزی، انگلیس، لیبی و کانادا دادگاه بین المللی مردمی آبان را برای رسیدگی به سرکوب این اعتراضات برپا می کنند. دادستانی دادگاه بین المللی مردمی آبان در بیانیه خود خواستار احضار رهبر جمهوری اسلامی، رئیس جمهوری ایران، رئیس قوه قضاییه و ده‌ها تن دیگر از مقام‌های ارشد جمهوری اسلامی شده است. در حالی که محسن رضایی دبیر مجمع تشخیص مصلحت نظام امروز چهارشنبه گفته این نهاد برای تصمیم گیری درباره لوایح مربوط به پولشویی منتظر توضیح دولت درباره زمان رفع تحریم‌ها خواهد بود، حسن روحانی نیز گفته تصویب این لوایح نه ربطی به برجام و نه ربطی به تحریم دارد. فعالان اقتصادی ایران میگویند عدم تصویب این لوایح و قرار گرفتن در فهرست سیاه پولشویی باعث به حداقل رسیدن 2% مالی و بانکی حتی با کشورهایی چون چین و روسیه شده است. خانه آزادی در گزارش سالانه خود در مورد وضعیت آزادی در کشورهای جهان تصویر تیره‌ای به دست می‌دهد و می‌نویسد که در پی 15 سال سقوط متوالی میزان آزادی در جهان، اکنون تنها کمتر از 1/5 مردم جهان در کشورهای کاملا آزاد زندگی می کنند.